شاید تعجب کنید اگر بگم فیوریسا و دمینتوس هر دو نمادی از یک نفرند یا هر دو نمادی از یک موجود به نام انسانند. Furiosa! We've come too far. در سکانس‌های آخری که دمینتوس و فیوریسا با هم مقابله می‌کنند و دیالوگ‌هایی که بینشون رد و بدل میشه و علل خصوص این پلان نشون میده که این دو نفر در واقع هر دو نمادی از انسان هستند. نمادی از انسان در طول تاریخ. بیایید برگردیم یه بار دیگه به فیلم نگاه کنیم. فیوریسا از یک بهشت عدن میاد، از انسان‌هایی که در ابتدای خلقت در طبیعت وجود داشتند. آدم‌هایی که در کنار هم با همه نژادها در یک بهشتی به نام زمین زندگی می‌کردند. اونها رابطه مستقیمی با طبیعت داشتند و طبیعت همه چیزی بود که انسان‌های اولیه داشتند. حتی میشه در گوشه‌های از این تصویر به انرژی خورشیدی، به توربین‌ها، انرژی‌های بادی و همه انرژی‌هایی که از دل طبیعت برای زندگی استفاده می‌کردند دقت کرد. فیوریسا و قبیله‌اش نماد انسان‌های ابتدای خلقت هستند. آدم‌هایی که با طبیعت رابطه خوبی دارن و همه انرژیشون رو از طبیعت می‌گیرن و زندگی رو در دل طبیعت معنا می‌کنن. ذات اولیه انسان. وسیله نقلیه قبیله فیوریسا همچنان اسبه و وسیله نقلیه قبیله دمینتوس موتوره. توی همون پلان اولین مواجهه این دو قبیله با هم می‌بینیم که آدم‌های قبیله دمینتوس دارن یک اسب رو سلاخی می‌کنن و وسیله نقلیه خودشون موتوره. در تعقیب و گریز بعدی که مادر فیوریسا به دنبال اونها میاد، ما یک گذر تاریخی رو می‌بینیم. اون با اسب حرکت میکنه و در میانه راه سوار موتور میشه تا برسه به آدم‌های قبیله دمینتوس. این یک حرکت در طول تاریخه. از اسب سوار موتور میشه تا به جهان انسان‌های مدرن یا پسا مدرن بیاد. در قبیله دمینتوس و خود دمینتوس همچنان نشانه‌هایی از پاکی و معصومیت انسانی وجود داره. اما تموم شدن منابع، خشک شدن زمین و اینکه نمیتونن زندگی رو در طبیعت پیدا بکنن، اونها رو تبدیل به یک همچین آدم‌هایی کرده. در اولین مواجهه با دمینتوس می‌بینیم در مقابل یک موتور نشستن و به موتوری که تازه به وجود آوردنش نگاه میکنن. یک موتور تمیز، پرقدرت و مدرن. انگار دارن هنوز به وسیله صنعت، به وسیله قوی تر کردن موتورهاشون به دنبال نجات توی جهانی میگردن که از بین رفته. اونها به دنبال از بین بردن یا احاطه و استعمار بر یک منطقه نیستن. اونا فقط دنبال یک جایی هستن که بتونن توش زندگی بکنن. به همین خاطر بزرگترین سوالی که از فیوریسا و مادرش میپرسن اینه که شما از کجا میایین؟ کجا انقدر زندگی درسته؟ کجا هنوز آدم‌ها با طبیعت آشتیان و طبیعت توی زندگیشون جاریه که رنگ و پوست و مو و دندون‌های انقدر سالمی داری؟ اونجا رو به ما نشون بدین. ما فقط به دنبال یک منطقه هستیم که بتونیم توش زندگی بکنیم. باز برگردیم به پلان آخر، جایی که این دو نفر در مقابل هم قرار گرفتن، فیوریسا و دمینتوس. اگر اشتباه نکنم این دوتا گفتیم نماد انسان‌های اولیه و انسان‌های پسا مدرن. انسان‌های اولیه و انسان‌های پسا مدرن در مقابل هم قرار میگیرن. دمینتوس بهش میگه که من و تو یکیم، من و تو مثل همین. اگه بتونی خشم و نفرت و انتقام رو روی من انجام بدی، به بهترین شکل اگر بتونی از من انتقام بگیری، اون موقع تو هم میشی مثل من. Give me this promise. تو پلانی که انسان‌های پسا مدرن دارن انسان‌های اولیه یا مادر فیوریسا رو شکنجه میکنن، میبینیم که یه دجال هم حضور داره، یه کسی شبیه به شیطان که منتها بازیچه دست دمینتوسه. انگار شیطان هم در پسا آخرالزمان بازیچه انسانیت. انسان خیلی پست‌تر از این حرف‌ها شده، هرچند که وجه‌های سفید و کودکانه از خودش باقی نگه داشته. شبیه به اون عروسکی که دمینتوس با خودش حمل میکنه، عروسکی که تنها یادگاری فطرت اولیه انسانی یا کودکی انسان همراه با دمینتوسه. اینو چرا میگیم؟ باز بیاین بریم پل بزنیم به پلان آخر.
جایی که دمینتوس عروسک رو به کمر خودش بسته و فیوریسا اون رو باز میکنه. یه نشونه بزرگ تو این پلان وجود داره. دست راست عروسک انسانیه، یعنی دست آدمه و همراهش یه چوب داره. اگر دقت کنین این عروسک ترکیبی از این دو نفره. این چوب رو دمینتوس هم با خودش حمل میکنه و دست راست فیوریسا همچنان یک دست انسانیه. حالا با اسیر کردن فیوریسا و تاریخ داره حرکت میکنه در این جهان به دنبال یک راه حلی برای زندگی کردن که به یک سرباز میرسه. ما جلوتر میبینیم سربازهایی که انتحاری عمل میکنن و خودشون رو میکشن دور دهانشون رو سفید میکنن و یک تیر هم به مغز این سرباز خورده. پس در طول سفر تاریخی آدم‌ها میرسن به یک سرباز مرده که دنبال چیه؟ دنبال یک بهشته، دنبال بهشتی که بهش وعده دادن. بعد از اینکه خودت رو برای حکومت کشتی به اونجا میری. حالا آدم‌ها به دنبال چیان؟ اونا هم دنبال بهشتن. منتها یک بهشت روی زمین که بتونن توی اون زندگی بکنن. سرباز نشونه شهر سیتادل رو میده. سیتادل در لغت به معنای شهر. میشه گفت سرباز نشونه تمدن رو به بشریت میده. میگه یک جایی به وجود اومده به اسم تمدن که توی اون همه چیز هست. درسته، توی جهان مدرن همه چیز هست، اما تحت سلطه حکومت ها. وقتی که دمینتوس وارد اون شهر میشه شروع میکنه به سخنرانی کردن. میگه که من به دنبال برقراری عدالت و برابری هستم بین همه آدم ها که در مقابلش یک حکومت بزرگ قرار میگیره. حکومتی که تصویرهایی که داریم ازش میبینیم ما رو یاد آدمهای سیاسی مهم تاریخ میندازه، شبیه به چرچیل مثلا. این تمدن یا حکومت‌هایی که داره به ما نشون میده چه شاخصه هایی دارن. انگار هم کمونیستن، هم فاشیستن، هم امپریالیسمن. بر همه منابع سیطره دارن و از طرف دیگه دارن به صورت ایدئولوژیک با مردم برخورد میکنن. سربازهای متعددی رو درست میکنن به وسیله آرمان‌هایی که برای اونا ساختن، اونا رو تبدیل کردن به مهره‌های خودشون. همشون یک شکلن، همشون یک تیپ دارن، یک رنگ هستن و حاضرن خودشون رو قربانی بکنن برای اهداف حاکمانشون. از زنان به عنوان ابزارهایی برای تولید ارتش و سپاه استفاده میکنن. وقتی دمینتوس با شهر بنزین آشنا میشه میگه این یه فرصته، یه فرصتی که بتونیم به واسطه اون یک فشاری بیاریم بر اون تمدن و سیاست‌های حاکم. این دقیقاً اشاره میکنه به برهه‌ای از تاریخ که بشریت با بنزین و نفت آشنا شد، چیزی که توسط بومیان محلی کشورها کشف شد و کم کم تحت سیطره حاکمیت‌ها و قدرت‌های سیاسی قرار گرفت. اما بریم به پلان و سکانس پایانی، جایی که تاریخدان میگه که هر کسی یه چیزی میگه درباره این که انسان چطور از خودش انتقام گرفت. اما چیزی که فیوریسا برای من تعریف کرد این بود: درختی است که خاکش انسانه و از انسان تغذیه میکنه. میوه که این درخت میده رو فیوریسا میگه این اولین میوه از من و او، از ما. اولین میوه که از دل انسانهای اولیه و انسانهای پس آخر و زمان بیرون میاد و این میوه رو میده به مردمانی که قرار از دل حکومت فرار بکنن و بر علیه ظلم حاکمان قیام بکنن. انگار میخواد بگه که چیزی که نیازه برای نجات بشریت از دل تاریخ بشریت و از بین همه آدم‌هایی که در طول تاریخ زندگی کردن باید به وجود بیاد. مرسی که سینماچی رو نگاه کردید. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.